تجربه کاری من و بازخوردهای مخاطبین من که اکثرا رانندگانی هستند که دارای خودروی شخصی هستند من رو به این نتیجه رسونده که حتما یک پلیلیست تهیه کنم برای شما که در اون کاملترین و جامعترین دوره سرویس و نگهداری خودرو رو که خود شما بتونید خودروی خودتون رو از هر نظر سرویس، نگهداری و استفاده بهینه کنید تهیه کنم. در این پلیلیست که کاملترین و جامعترین دوره‌های سرویس و نگهداری خودرو هستش، قرار من مطالبی آموزش بدم که به درد شما بخوره. این مطالبی که میخوام آموزش بدم خدمتتون در چندین مورد به این صورت خدمتتون ارائه میشه. مواردی که خدمتتون ارائه میشه: ترفندهای کاهش مصرف سوخت، انتخاب تایر مناسب برای خودرو، ارزیابی خودرو از طریق رنگ دود خروجی از اگزوز، نشانه‌های خرابی برخی از قطعات خودرو، قطعات برقی خودرو، نشانه‌های خرابی بعضی از قطعات مکانیکی خودرو، آموزش چراغ‌های پشت آمپر، چک لیست دوره‌ای خودرو که شما باید در خودروی خودتون چه مواردی چک کنید، میزان و نحوه اونها رو، زمان تقریبی تعویض قطعات مصرفی خودرو، انتخاب روغن موتور و روغن گیربکس برای خودرو، بررسی برخی از فیوزهای داخلی خودرو، نحوه بستن زنجیره چرخ خودرو، سرویس استوپر موتور خودرو و دریچه گاز خودرو، بررسی زیربند و کمک پنل‌های خودرو، سیستم تعبیه خودرو، بخشی از اون که شما خودتون میتونید در واقع چک بررسی کنید، هواگیری خودروهای بدون منبع انبساط، نحوه تشخیص نشت مایعات درون خودرو، نحوه تعویض لاستیک زاپاس خودرو و همچنین آموزش پارک دوب در این پلیلیست برای شما آموزش داده میشه. امیدوارم این دوره کامل و جامع بتونه راهگشا و کمکی باشه برای دارندگان خودرو و شما مخاطبین عزیز من. امیدوارم این ویدیوهایی که تهیه میشه صادقانه و واقع گرایانه برای شما مفید باشه. درود دوستان، با سومین بخش از دوره جامع سرویس و نگهداری خودرو در خدمتتون هستم. در این بخش قراره که با هم دیگه ارزیابی موتور خودرو و خودرو رو از طریق رنگ دود خروجی از اگزوز بررسی کنیم. اگر دود خروجی از اگزوز رنگ نرمالی نداشته باشه خودش به سه رنگ نشون میده: آبی، سیاه و سفید. رنگ دود خروجی از اگزوز اگر آبی رنگ باشه نشان از خرابی قطعاتی داره و اصلا به طور کلی نشان از خرابی قسمت‌هایی از موتور داره که باعث میشه روغن وارد محفظه احتراق بشه و سوزونده بشه. یعنی روغن به هر نحوی وارد محفظه احتراق میشه و همراه با سوخت سوزونده میشه و از طریق اگزوز خارج میشه. در این شرایط ممکنه خرابی رینگ پیستون و در این حالت خرابی خود پیستون، خرابی لاستیک‌های ساق سوپاپ باعث بشه که روغن وارد محفظه احتراق بشه از اطراف پیستون و یا از اطراف سوپاپ ها و در محفظه احتراق سوخته بشه. همچنین خرابی دیوارهای بوش و یا سیلندر هم باعث میشه که این روغن وارد محفظه احتراق بشه و در محفظه احتراق سوخته بشه. ضمن اینکه لاستیک های ساق سوپاپ هم که اگر آب بندی مناسب نباشه این در واقع داستان رو به وجود میاره، یعنی ورود روغن به محفظه احتراق ایجاد میکنه. همچنین در مواردی هم سوپاپ های بخار روغن و شیلنگ های بخار روغن ممکنه دچار مشکل شده باشن و بخار روغن وارد محفظه احتراق بشه از طریق منیفود و این عامل باعث بشه که روغن درون محفظه احتراق سوخته بشه و کاهش سطح روغن رو در پی داشته بشه. از طرف واشر سرسیلن زمانی که دچار مشکل باشه و مجراهای در واقع روغن وارد از طریق سوختگی واشر سرسیلن وارد محفظه احتراق بشه، این هم عاملیه برای سوزوندن در واقع روغن درون محفظه احتراق. ببینید این همه این موارد رو شما میتونید با یک در واقع تست کمپرس سنجی تشخیص بدید. اما اینم بگم همیشه نباید نگران باشید. بعضی مواقع نوع روغنی که درون خودرو میریزید روغن مناسب اون خودرو نیست و در واقع گرانروی اون به قدری هستش که بدون هیچ گونه مقاومتی از رینگ و پیستون وارد محفظه احتراق میشه یا از لاستیک‌های ساق سوپاپ. همچنین بعضی مواقع ممکنه شما بیش از اندازه، بیش از ظرفیت موتور، بیش از لیتراژ حجم و لیتراژ در واقع نیاز روغن شما روغن درون موتور بریزید و همین عامل باعث میشه که روغن از
مجراهای سرسیلن یا از رینگ و پیستون و دیوارهای بوش سرسیلن وارد محفظه احتراق بشه و در اونجا سوخته بشه. خب رنگ دیگه ای که خیلی به ما کمک میکنه در ارزیابی موتور رنگ سیاهه. رنگ سیاه اگر از دود خروجی از اگزوز مشاهده کنیم، نشون دهنده اینه که مخلوط سوخت هوا درون محفظه احتراق غنی شده. یعنی چی؟ یعنی که بنزین بیشتری پاشش شده در محفظه احتراق و باعث در واقع تولید کربن بیشتری بشه و دود سیاه رنگی از اگزوز خارج بشه. در این موارد هم شایع‌ترین عاملش خرابی در واقع سیستم جرقه است. ممکنه جرقه مناسبی صورت نگیره، احتراق ناقص به وجود بیاره، یا حالا ایراد از شمع باشه یا از وایر باشه یا از خود کوئل باشه. یه مورد دیگه هم این که ممکنه سیستم سوخت‌رسانی دچار مشکل شده باشه. به عنوان مثال در بعضی مواقع سوزن‌ها در واقع دچار اصطلاحاً شورش شدن میشه و در دچار پاشی بیش از حد میشه و این باعث میشه که مخلوط سوخت و هوا درون محفظه احتراق افزایش پیدا کنه. خرابی برخی از قطعات برقی هم مثل سنسور اکسیژن، سنسور مپ، این عامل رو باعث میشه، یعنی باعث میشه مخلوط سوخت هوا غنی بشه و رنگ خروجی اگزوز به رنگ سیاه رنگ در بیاد. از طرفی در زمانی که شما فیلتر هوای خود دیر به دیر عوض کنید یا کثیف باشه، همین عامل باعث میشه که سوخت بیشتری پاشش بشه نسبت به هوایی که وارد میشه و این نسبت استیکیومتری رعایت نشه و در واقع رنگ دود خروجی از اگزوز سیاه رنگ بشه. همچنین خرابی رگولاتور سوخت یا همون فشار شکن سوخت، این عاملیه که باعث میشه در واقع سوخت به میزان مناسب پاشش نشه و بیش از حد پاشش بشه و این مشکل به وجود بیاد. یه موارد دیگه هم هست که گاهن اشاره نمیشه، اون هم که تایم اشتباه. بعضی مواقع شما تایم اشتباه خودرو باعث میشه که برخی از سوپاپ، برخی از سیلندرها و برخی از محفظه‌های احتراق بنزین در زمان مناسب پاشش نشه و در زمان در واقع حالت تراکم اون سیلندر بنزین بیشتری درونش باشه و اون محفظه احتراق بنزین بیشتری داشته باشه و همین باعث میشه سوخت بیشتری داشته باشه و همین باعث میشه که رنگ دود خروجی از اگزوز سیاه رنگ باشه. همچنین در خودروهای یورو 2 مثل پراید و حالا خیلی از خودرو مثل 206 عدم فیلر مناسب سوپاپ ها باعث همچین مشکلی میشه. در بعضی خودروها هم عدم شیمگیری مناسب باعث میشه که رنگ دود خروجی از اگزوز سیاه رنگ بشه. در بعضی موارد خیلی خاص هم برنامه پروگرام ECU دچار مشکل شاید باشه و نیازمند در واقع برنامه‌ریزی مجدد باشه که این مشکل برطرف. در سومین حالت ممکنه رنگ دود خروجی از اگزوز سفید رنگ باشه. این نشون دهنده از آبسوزی خودرو داره. ببینید اگه دقت کنید در فصل زمستان زمانی که شما استارت میزنید در اوایل صبح رنگ دود خروجی از اگزوز سفید رنگ، این یعنی اینکه آب وارد محفظه احتراق شده و همراه با سوخته شده و ممکنه به دلیل وجود در واقع قطرات آب در دیواره منیفولد یا در اون اگزوز باشه که هنگامی که شما استارت میزنید در محفظه احتراق دچار در واقع آبسوزی میشه، رنگ سفیدی از اگزوز خارج میشه، دود خروجی از اگزوز رنگش سفید بشه. از طرفی شما هم اگر این حالت در فصل گرما یا بعد از گرم شدن خودرو در حالا فصل سرد باز هم ادامه داشته باشه، نشونه اینه که به نوعی آب وارد محفظه احتراق شده. این مورد بیشتر به خاطر در واقع سوختگی واشر سرسیلند هستش یا ممکنه خود دیواره سرسیلند دچار ترک باشه و آب به نوعی وارد محفظه احتراق بشه و این عامل باعث خروج دود سفید از اگزوز میشه. همچنین خرابی سطح سرسیلند، بعضی مواقع سطح سرسیلند بدونه که دچار موخوردگی شده و این عامل باعث میشه که آب وارد محفظه احتراق بشه و دچار در واقع خروج رنگ سفید رنگ، دود سفید رنگ از اگزوز بشیم. در همه موارد چه دود آبی از اگزوز خارج میشه، چه دود مشکی و چه دود سفید رنگ، شما باید حتما پیگیری کنید و با متخصصین و همکاران محترم من در میون بذارید و به قول معروف این ایراد باید برطرف بشه، چرا که ممکنه به مرور زمان
این خرابی ها باعث در واقع خسارت های شدیدتری هم بشه. خب دوستان، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. حتما با ما همراه باشید. لایک، کامنت و شیر اگر احساس میکنید برای دوستانتون مفیده براشون بفرستید. و در واقع یه خواهشی که ازتون دارم اینه که حتما این دوره به صورت کامل ببینید. خیلی بهتون کمک میکنه که از خودروی خودتون به نحو احسن نگهداری کنید. موفق و معید باشید.